دیشب بریزبن فوق‌العاده بود. از تک تکتون بازم سپاسگزارم. بوس و قلب و همه چی بهتون. چه شوی عالی بود واقعا. و امروز الان اومدیم فرودگاه با بچه‌های بند، داریم میریم سیدنی. الانم چند تا از طرفدارای گلمو دیدم، بغلشون کردم، انرژی گرفتم. این همه شادی از وجود اونا میاد. اشتباهی هم به عزیز گفتم شبتون بخیر. یه کاره. خیلی خوشحال شدم شب بخیر. خودم از خنده مرده بودم. بریم ببینیم امشب چه شویه. خیلی هیجانیم. طرفدارای گلم دیشب نتونستن بریزبن باشن و دارن میان به خاطر من سیدنی. آخه ببین من چیکار کنم با این همه عشق. قلب. میبینم فعلا. دوست دارم اسم تو رو روشن ساحل بنویسم که تو رو دوست دارم با چشم خیسم. خودت هم میدونی نباشی میخوام دنیا نباشه، میخوام دستای تو هیچ وقت ازم جدا نباشه، میخوام حساب تو از همه آدما سواشه. خودت هم میدونی نباشی میخوام دنیا نباشه. سلام عزیزان دلم، من رسیدم سیدنی. بسیار بسیار خوشحالم و بی‌صبرانه منتظرم که همین امشب با همدیگه بتره کنیم، منفجر کنیم. خیلی دوستتون دارم. تا بعد فعلا. صبح فردا میرسه شادی بکن، خنده تو میدون آزادی بکن، غم و غصه های تهرانو بگیر، دل تو به سمت عشق راهی بکن. صبح فردا میرسه شادی بکن، خنده تو میدون آزادی بکن، دل تو به سمت عشق راهی بکن. هتل خیلی خستم. الان میخوام یه چرت بزنم، بعد ریهرسال دارم، بعد شو شروع میشه، همونجا میمونم، برای همونجا میکاپشم آماده بشم. ساعت 7:50 است. یه جوری طوفان و بارونی شد که هیچ کی هنوز نیومده. من قرار بوده نیم ساعت دیگه برم برستیج. دیگه دارم آماده میشم و منتظر مشکلای عزیزم که تشریف بیارن و بریم ببینیم سیدنی چه خبره. وای خیلی هیجان دارم. میزنم میرم پایین تر ولی روتاری محدوده که خیلی دیگه میره توی چست بویز
و بالا باقی. سلام. I have to go back to the hotel because my voice actually. Yeah. You think. We'll see you tomorrow. Tomorrow? Yeah, absolutely. You smashed it. I'm so proud of you guys. Thank you. That's good show. You're amazing. ببین یکی از خفن‌ترین کنسرت هایی بود که کننده شدم بیروز. من اصلا سپیچلس. بعد اولا اینکه اصلا نمیتونم بگم. اول خیلی هیجان زدم. برسم هتل سر آروم شم و بیام واسهتون قشنگ توضیح میدم که چه حسی داشتم. حسی که امروز داشتم was different. خیلی سینماهای ملبورن در خونه‌های ملبورن در سالن‌های ملبورن در رستوران‌های ملبورن. خوشگلا من دیشب گفتم برم هتل بیام بهتون بگم که امروز چی شد. حقیقتش قش کردم، یعنی رفتم هتل دیگه تموم شدم.
و اینی که آب ریخته بود توی کیفم الان مثلا تمیز میکنم که بذارم اینجا. بعد اینکه ببینید واقعا دیشب کنسرت فوق‌العاده بود. آدما بسیار نازنین، تک تکتون از اینجا بازم بوس، قلب، عشق بهتون واقعا که این همه عشق گرفتم. فوق‌العاده، همه چیز بی‌نظیر. و اینکه خیلی خوشحالم دیگه، ولی دیشب از هیجان زیادم یه مشکلی که داشتم خوابم نمیبرد. همش فکر می‌کردم گفتم واو یعنی چی، چقدر قشنگه همه چی. بعد الان هم فرودگاهیم داریم میریم ملبورن هم خیلی خوشحالم، خیلی به خاطر که دوستای خیلی نازنین اونجا دارم، میخوام اونا رو میت بکنم، یه خوشحالی برای اونم دارم و خوشحالی واسه شما قشنگه که قراره بیاین کنسرت و قراره من ببینمتون. بوس بهتون، به زودی تو ملبورن.